Ich bin Sonja Frotan. Es ist der 10. Mai 2021 und ich bin gerade in Kabul gelandet. Bis die Taliban die Macht übernehmen, sind es noch 3 Monate und 5 Tage. Seit 40 Jahren befindet sich das Land im Krieg. Und trotzdem verlieren die Afghanen ihre Hoffnung und Lebensfreude nicht. Afghanistan ist meine Heimat, aber auch Quelle meiner Lebensenergie und Inspiration. Wenn ich hier bin, spüre ich eine starke Liebe zu allen Menschen. Ich bewundere ihre Stärke und Geduld. Schrecken, Angst und Elend gehören hier zum Alltag. Jeder Mensch hier hat Erlebnisse, die man sonst nur aus Filmen kennt. Aber das hier ist kein Film. Ich bewundere die Frauen in Afghanistan, ihre immerwährende Lebensenergie und Beharrlichkeit. Auf dieser Reise traf ich 4 Frauen und sprach mit ihnen über ihr Leben, ihre Träume und Ziele. Zuerst traf ich die Zahnärztin Wahida Sadar Danish. Sie lebt seit ihrer Geburt in Kabul. Ihr Studium musste sie 1996 unter der Taliban-Regierung abbrechen. Ihren Traum, Ärztin zu werden, gab sie aber nie auf. Nach 2001 beendete sie ihr Studium und arbeitet seit 17 Jahren als Zahnärztin. وظیفه ما از 2 نگاه برام بیشتر اهمیت داره. یکی که شرایط خراب و وضعیتی که در افغانستان است، ما مبارزه کردیم، درس خواندیم، زحمات شبانه روزی میکشیم و اسناد تسلیم به دست آوردیم و هیچ وقتی از دست نمیتونم وظیفه ما اجرا میکنم. یک هدف می است. هدف دوم، زمانی که من پا گذاشتم در اینجا، طبقی و ناس دیدم که پیشمک میان از خود یک احساس خوشی میتن، از خود رضایت نشان میتن و خصوصا خانمایی که پرگننت می باشن، در کدام ترایمسترها می باشن، آیا تو اکستراکشن بر از او امنیت داره نداره، نقص میکنه نمیکنه و یا از نگاه فارماکوتراپی برشان کدام مشکل ایجاد میکنه یا خیر. مثل از این مشورای داشتن که بر من میگفتن، من بسیار آزادانه میگفتن و من میتونستم آزادانه پس برشان جواب بدم. این بر ما یک بخش از خوشبختی های زندگی میشه و هم میدیدم که او بسیار راحت راضی هستن، خوش میشدم به این که همین نقطه رو با مردا، با دکتر صاحبایی که مرد هستن، طبقه ذکور هستن، نمیتونستن. تو کسایی بوده که از خاطر ناگفتن سخن خود پیش دکتر صاحبا سخت کردن طفل جنین خود. Ihre Praxis leitet sie gemeinsam mit ihrem Mann. In Deutschland denkt man häufig, dass afghanische Männer ihre Frauen nicht unterstützen. Die Wahrheit ist aber, nicht alle Männer sind gleich. هرگز گپ موجود نیست. مرد افغانستان و کسایی که بالخصوص تحصیل دارن، تحصیل کردن، دیگه خانم خودت واقعا میخوان که به سطح خود بالا برن و از خود که بالاتر. شخصا خودم تا جایی که من خودم شخصا یک آدم امدی هستم در بخش سیمتولوژی و در پالیوز غیر رشته‌ای که تحصیل کردیم، اما با هم میخوایم که خانمم سطحش بسیار بالا بره و همچنان فامیل از ما، از پدر فامیل روشنفکر بودیم. پدرم صاحب منصب بود، مادرم دکتر بود و بیادرم هم دکتر است، همشیریم دکتر است، همشیره دیگیم دکتر است. البته از فامیلا و دوستایم نخیر نیه، اما بعض مریضایی که پیش من میآین از روی دور، از طرف اطرافا، که طرف اطرافا از نظر تعصبیت، از نظر شیعت که اونا اظهار میکنن، اینمی روان ما میکنن که باید ترس از ما و خانمای ما تحصیل کنن، اما در خانه باشن. Wenn man in Afghanistan eine Ausbildung und eine Arbeit hat, bedeutet es längst nicht, dass man sorglos in die Zukunft schaut. واقعیتش ترس و وحشت بیشتر است
من افتخار میکنم که سر مریضایم کار میکنم روی اما آرام نیم، ترس میخوریم، شرایط خراب است. حتی اعتبار نداره که ما از خانه مبریم با یک خداحافظی مبریم که شاید فامیل خود دوباره ببینیم یا نبینیم، یا زمان که از معاینه خانه میبریم ترس به این میخوریم که آیا ما ترور میشیم، آیا کس ما را میکشه از خاطر یک درپ پول که در پیش ما میباشه. بسیار وضعیت امنیتی خوب نیست، ترس از امو داریم. شاید ما در افغانستان راحت تر باشم نظر به خارج شاید به او دیده که مردم ما را میبینه، خارج نخواد ما را به این دید ببینه. مثلا اینجا هستیم، دی هستیم، استوماتولوگ هستیم، مردم ما به مو شکل که هستیم ما رو میپذیرن، اما در خارج اگر ما اسناد خودمون پیش کنیم و قبول نمیکنن، حتی زحمتای تحصیلی کشیم و در نظرشان نمیآید. بر ما این حالت بسیار مشکل است. ما پیشرفت خود میکنیم، هدف ما همیشه سیر متعین شدگی است که خدمت به جامعه خود هستیم. خب هدفی که داشتیم نمی آمدن صلح افغانستان است و کسایی که میخواین انتحار انفجار کنه، وضعیت افغانستان رو برهم بزنه، از خاطر پول، از خاطر مشکلاتی که در افغانستان ایجاد کنن، لطفاً این کارا نکنن. صلح افغانستان بیه، اما آرامش که ما در داخل زندگی خود داریم، در بیرون از خانه که سر از خانه بیرون میکنیم، از پلکین منظره خانه خود بیرون خود میبینیم، با یک فضای صلح ببینیم. از هر طریق میتونن باید صلح در افغانستان کوشش کنن که بیارن. ما خودمون توانش از ما خلاص شده، حالا مبارزه خارجی است و کوشش میکنیم که تمامگی دست به دست هم بتن تا یک شرایط آرام و سلامیز در افغانستان بیارن. صرف صلح است. از نگاه اقتصاد الحمدلله کل مردم ما بالاست، مشکلات اقتصادی نداریم، اما یگانه چیز که است مشکلات ترس و وحشت و خرابی که در جاده ها و بیرون ها میبینیم. Der Zugang zur Bildung für afghanische Frauen ist ein harter Weg. Mädchen hier brauchen starke Unterstützung von ihren Familien. Aber noch gefährlicher ist der tägliche Weg zur Schule. Auf den Straßen fühlt sich niemand sicher. Ich treffe mich mit der 23-jährigen Farhat. Seit 4 Jahren unterrichtet sie Sprache und Literatur in einer Schule in Kabul. Jeden Tag arbeitet sie in 2 Schichten. Vormittags unterrichtet Farhat Jungen und nachmittags Mädchen. An den Wochenenden gibt sie Nachhilfe für Kinder von Familien in der Nachbarschaft. Bei so einer Nachhilfe treffe ich Farhat. ما وقتی که تدریس میکنم از درس دادنم، از شغلم، شاگردم به حد خوشم میاد و ما آرزوی من است که تا آخرین لحظه که بتانم مستر خدمت شوم و از چیزایی که میفهمم به کسی دیگر یاد بدم، از اینکه به نظر من چیز بهتر نیست. با جامعه ما فوق العاده، به هر جامعه خوب مهم است، اما با جامعه ما به خاطر که ما در جامعه هستیم که تجربه چندین سال تلخ جنگ داریم. اگر ما از هر لحظه زندگی خود به خاطر از استفاده کنیم که درس بخوانیم، درس بتیم، از این ما میتونیم نسل‌های دیگه خود از این آفاتی که ما داشتیم در امان نگه داریم و تا جایی که میتونیم کوشش کنیم از هر لحظه زندگی خود باید استفاده کنیم. خوشبختانه من در اون زمان خرد بودم، اما قسمی که شنیدیم وقت قدر مصائب به این نبود که دخترها بتونن درس بخوانن، تحصیل کنن، به جایی برسن. ما در زمانی که درس میخواندم زمان کرزی بودم که به ما زمینی تحصیل تا جای برابر بود، از امکانات کم استفاده کردیم، امروز به این سطح رسیدیم. ما در فامیل 9 نفر هستیم که پدرم بیکار است، مادرم خیاط است، خواهر و برادرم همیشان متعلم محصل هستند که در خانواده گفتم میتونم که سابق پدرم کار میکرد، اما حالا مریض از تکلیف داره نمیتونه. 10 سال میشه که فقط ما و مادرم هستیم کار میکنم. فامیل متوسط هستیم، نه بالا نه پایین. طفولیتم قسمی گذاشته که یعنی تا که من میفهمم کار کردیم، زحمت کشیدیم تا به امروزه. هدف اول می است که ما باید تحصیلات خود ادامه بدم تا سطح ماستری و دکترا برسانم. بعد از او مصدر خدمت به جامعه، به کشور ما، به مردم ما، در مجموع به کل انسان یک الگوی خوب، یک انسان خوب به جامعه.
کسایی که مرا میبینن این گفتن را برشان دارم تا آخرین لحظات زندگی خود درس بخوانن، کار کنن، کوشش کنن، تلاش کنن، هیچ چیز بی زحمت به دست نمیاد. هر رشته که هستیم باید بهترین رو رشته باشیم، چی معلمی، هر رشته. Am nächsten Tag fahre ich in ein Dorf. Natur pur. Ein Fluchtort von der urbanen Hektik. Hier sind Leben und Arbeit untrennbar verbunden. Man isst, was man anbaut und verarbeitet. Hier haben viele Frauen keinen eigenen Namen. Sie werden nach dem Namen ihres erstgeborenen Sohnes gerufen. Zakis Mutter hat auch keinen eigenen Namen. Seit ihrem 7. Lebensjahr arbeitet sie auf dem Land. Jetzt ist sie 65 und immer noch Analphabetin. سه بجه خمیر میکنیم، صبح که نماز خواندن نان میپزیم که خلاص شد گوسفنده که من میرم سیر میکنم با بعد از او خیشا میکنم در زمین ها در دیگه جا هم کار میکنم در با خودم دیگه اون بخش زندگی مسکن میکنم دیگه میچلم دیگه چی کنیم. اولاد 12 اگر بود 3 تیشم شهید شده. در جنگا؟ در جنگا شهید شده. دیگه حالا دیگه کم موندیم 6 سگت موندیم. اون چیزی که باشه دیگه روزو دیگه چی باشه دیگه چیز خوبی باشه خود دل است اگه نابود باشه دیگه به نماره دیگه. و مردم که شما رو میبینه چیز گفتنی دارین کدام گپ دارین از دل هر گپ که دارین میتونین بگوین. چی بگوین؟ هر چی که دلت است. چی؟ هر چی که دلت است. چی گفتنی داشته باشه؟ میخوای در افغانستان آرامی باشه چی آرزو داری؟ افغانستان آرامی باشه دیگه میگه زندگی خوبی شد دیگه که بکنیم. Nach der Rückkehr in Kabul treffe ich mich mit Zarifa. Sie ist 23 und leitet seit 5 Jahren einen Betrieb, in dem eingelegtes Gemüse und Marmelade produziert wird. Die Idee für so einen Betrieb kam Zarifa während einer Reise in den Iran. دیگه کار به ایران سفر کردم در بین که من خواستم دیگه کار خود پیش ببرم یک تحقیقات شروع کردم در نظر به محصولات صادراتی که ما یا وارداتی که در افغانستان به این ما استفاده بکنیم. من یک تحقیقات شروع کردم. تجار ما خودش فرمایش میداد به قیمت پایین کیفیت بی نهایت پایین ما از او استفاده میکردیم. من در کمپانی رفتم که ما به مواد خوراکی خود ما از 70% نانپا استفاده میکنیم. بعد از اون من به خود به اون زمین خود یک وعده کردم گفتم انشالله اگر افغانستان رسیدم و ساحه کاری چی شد من حتما یک شرکت تولیدی جور میکنم از این خود میوه افغانستان. کمپانی شرکت کل چیز در پغمان بود. بعد از این حادثات که رخ داد نوی شروع کردم به همسایه روان کو به او همسایه روان کو که شما تست کنید مزه ایزش قسم است. این 500 که من فروشت کردم 2000 افغانی شد. و بعد از او که گفتم نه ما پروسس سبزیجات شروع کردیم. وزارت زراعت از این ابتکار یا از این با خبر شد و من خودم شخصا خواستم به وزارت که مثلا ما چی کده میتونیم که خانم‌ها یا خودتان پیشرفت کنید. خب ما منعیس اتحادیه پیش میرفتیم.
درخواست که ما داشتیم ترنینگ های دمی بخش بود که ما از سطح خانگی کم کم، نه که مثلا به یک دفعه با کم کم از سطح خانگی به شکل صنعتی بریم. ما تقریبا چندین دوره ترنینگ از طریق وزارت زراعت و پروژه همکارش ما گرفتیم. فن گرفته تا لیسم از پروژه همکار وزارت زراعت که شما میبینید که ماشینری حال است و ما قبلا در قسم بوتلای پلاستیکی از 800 ارتقا کرده بوتلای پلاستیکی که با بازار میبینیم و بازم خلایش ما پیدا کردیم که بوتل پلاستیکی بسیار مضر است و رفته تا نیستیم یعنی محصولات خود در بوتل شیشه دفتر بسیار کلان داشتیم در یک ساحه البته در پغمان ملتان بگویم. حداقل اگر زیاد نبود یک 5-6 نفر خودکفا شده بود میتونست از یک پول ناچیزی که ما از شرکت برشان میتیم، من نمیگم که بسیار پول زیاد، از یک پول ناچیز که برشان میتونستیم زندگی خود کم در تغییرات آورده بودن که ما بسیار مثلا اخطار میدادن که شما باید با ما پول بدین یا رشوت بدین بعد از او کار کنیم. اگر ما سودا میگرفتیم از مارکت یا از خانما خریداری میکردیم، من خودم که خانما قراردادی دارم، خانمای دیگه همراه 13 خانم قراردادی دارم، اسنادشان پیش است که اونا را ساپورت مالی البته نیم، مثلا تخم اصلاح شده برشان خریداری میکنم، کودای کیمیاوی خریداری میکنم و دوباره مالشانه پس از سرزمینشان من خودم خریداری میکنم. زیاد نمیتونم، من خودم کمک کردم میتونم. اینجا یک دو کارمند دارم، کارمندایی که زیادتر که کارمنده که من از تحت پوشش قرار میتونم یا من که میخوایم در شرکت ما کار کنم، زیادتر کارمندایی هست که بی وضاحت هستن. من فقط سرکسای کاسای فوکس دارم که اونا میگن ما بی سواد هستیم در خانه ما چیت کار بشیم. من میگم بیاین بی سواد هم که باشین، اگر همت داشته باشین کار کرده میتونیم. Ich bewundere, wie zielstrebig Zarifa für ihr Alter ist. Sie ist da für andere Frauen, sie ist da für ihr Land. وقتی که ما در ایران بودم، ما در لوحه‌ای که ما خواندم در سر یک پارک بود، پارکش یادم نیست، از آوردن سگ‌ها و آمدن افغانی‌ها معذرت می‌خوایم. او زیاد سر من تاثیر کرده بود که افغانی رو بر سگ تشریح کرده بود که بعد از او من می‌خواستم که چرا در یک جای موقع خوار ذلیل شد. ما با چشم خود دیدیم کارگر ما نره در ایران، خیر است اگر بچه‌هایشان نره ایران، مادرش بیایی کتیب کار کنه. Ich traf 4 Frauen, die auf ihre eigene Weise stark sind. Sie schenken mir Hoffnung und Kraft. In meinen Gedanken nenne ich sie mein Mondschein. Alle Menschen leben unter demselben Himmel. Aber für mich ist der Himmel über Afghanistan etwas ganz Besonderes. Wer hat das alles gemacht? Nein, das ist alles hässlich. Zeig mir mal was. Nee, das ist doch schön. Guck mal, ich mag das hier. So, Jacques. Ja, Mama. Mama, John, komm mal میکنی؟ محمد kommst du bitte? بابا جان ببر. مامی. Weißt, ich helfe dir. An dem Tag, als die Taliban in Kabul die Macht übernahmen, war ich mit meiner Familie in Magdeburg. Mein Körper war hier, mein Gedanken und mein Herz aber waren in Afghanistan. Ich glaube, es geht mir immer noch so. Die Gedanken über mein Land drehen sich in meinem Kopf
und nehmen den ganzen Platz ein. Manchmal kommt es mir vor, als wäre ich nicht in Magdeburg, sondern dort, in Afghanistan. Unser Kontakt mit Dr. Wahida, Farhad, Zarifa und Zakis Mutter ging nicht verloren. Wir sprechen fast jeden Tag miteinander. Wenn ich an unsere Gespräche in Mai zurückdenke, kann ich immer noch nicht glauben, dass ihre Ziele auf einmal zerbrochen sind. Ja، حالا در ایران خوش نیستی خاله جان؟ هیچ خوش نیستی؟ نه دیگه حالا چه کنم دیگه چیزا کنم دیگه اینا رو که می خانه نباشه می چی نباشه دیگه ایران مانده. خب چی میخوای پس بری افغانستان خاله جان؟ پس میگم برم یعنی افغانستان حال پیسه باشه که برم دیگه فقط اگر خوش نباشه میکنن که کمک میکنن. میفهم. خدا کمک کنه. خیلی خاله جان من یک معلومات میگیرم بر احوال میتم. خب صحیح سه؟ چی وقت احوال میدی؟ یا امروز یا صبح احوال میتم ده. صحیح آره بخیر بریم افغانستان خیلی تنگ شده بخیر جان. کجاستی زاکری سیسایکو؟ چی؟ سلام خوب استی پس میخوای بری بچه؟ آره میخوایم بریم پس افغانستان. خواه گریان داره. چرا؟ بگو بریم افغانستان. چرا گریان داری؟ دندانش درد میکنه. دندان درد هستی؟ چرا قار استی؟ سر ما قار استی؟ نه قار سر ما گریان میکنه. چرا؟ گیتا چرا گریان داری؟ چرا بچه؟ حسابش معلوم نیست نمیکنم چرا گریان داری. پشت افغانستان گریان داری؟ گریان نکو خب؟ بخیر باز بری افغانستان اوکی؟ او دا اداره هم ملامتم نبوده چه ازدحام زیاد یک نفر پایمتری کی میرسه دیگه میتونه 9 بجه شب تقریبا بود که اومدیم فقط به خاطر عریضه خودم میخواستیم بتیم که عریضه ما را دادیم که شکر گرفتن که اینا رو به زیر طرفی بانگ هستیم دیگه بخیر دو برلان دو پاسپورت. سلام علیکم دکتر صاحب. دکتر صاحب کار میرن یا شما کار میرین یا نه؟ برای یک دو سه سال معاینه خانه است رو مردم بسیار دیگه ناچار شدگی هستن. اون جایی که در قابل تداوی باشه بیچاره میان میگن نیست بکشتیش میگن دندانایشان هم میکشن جگر خون میشه باز یکان تایشون رو مراد میکنیم یکان تایش که باز دیگه 50% باشه رفت آمد دقیقه نداشته باشه میکشه بیچاره نیست بله با خدا بسیار مشکل است از خاطر که یک حالت آمد که هیچ تصور کرده نمیتونستیم ما شما خدا میده مانه خارجی کار میکرد از اون طریق باز برادرش از آمریکا کیس شروع کرده خب توکل با خدا خب چه پیش سلامت باش جان باید خاطر که از خواه را بکتر از کمی جدیش نکنست در خانه من میه از خاطر صفایی خانه من اصلا جواب را ندادم چرا که بسیار ناتوانم بله همون چیزی که توانم میگنسه کمک میکنم خیلی ببینیم ما رو بار خدا میکنم ماشک خدا میرم و برکت است برشم چطور نه؟ توقت برای پاک میرچن قندیلی بایدی مردم باشیم خدا دیگه یک خیر پیش بیاره بسیار زیاد خوش شدم دکتر صاحب که صحبت کردم باز انشالله حتما اول تا نمیگیرم از طرف تا نارام هستم خدا همه گیره نگاه کنه در کنه سلامت باشه خوش شدم سلامت باشید تا بسیار دخش بود Meine Schwester ist ebenfalls noch in Kabul. Manchmal schickt sie mir Videos, wie es auf den Straßen jetzt aussieht. Die Wandmalereien sind verschwunden. Es gibt weniger Autos. Aber die Menschen gehen wieder vor die Tür.
پیام اول برای اونا همی است که تشکر میکنم از لطفی کردن با وطنداران خود واقعا احساس اسلامیت و بشردوستی اونها را تقدیر میکنیم و همچنان از دیگر دوستان آرزومند هستیم که هموطنان غریب و مسکین خود فراموش نکنند و باز هم تا دیگر دوستان همکاری بکنند تا اینکه از طریق شما و دوستان رسانده شد. زنده باشید. صبح بسیاری از هموطنان خواهش کرده بودم که عبدالبصیر صابری باز هم با خود داشته باشه. شما خب همراه برادرای دیگه هم صحبت کنیم. خودت چیکار میکنی برادر؟ من کار کراچی میکنم. خودت هم کراچی مونستی. چند تا فرزند طفل داری؟ 8 تا. این هوای زمستان بسیار سخت نیست؟ مجبوری شده که نمیره پیسه من نبود برای دیگه که بشه بشه. Über Farhat wusste ich lange nichts. Seit kurzem erreiche ich sie wieder. Sie verlor ihre Stelle in der Schule direkt nach der Machtübernahme. Ihre Mutter ist jetzt auch arbeitslos. Die 9-köpfige Familie hat kaum Einkommen. Das zerreißt mir das Herz. سلام علیکم. خوب هستین؟ صحتتون خوب است؟ خب خیر انشالله به زودی حل شود. یک چاره انشالله پیدا میشه. من هستم هر وقتی که مدرسه جور شد اونا میتونین باز مسیج کنین حتما ارتباط میشین و موضوع همشیریتان انشالله میبینمشان. تشکر زنده باشین از همکاریتان از مهربانیتان. خداوند نگاهتان کنه خداوند محکمتان نکنه و بازم بسیار زیاد تشکر زنده باشین. که همه قسمان بود به فضل خداوند فعلا آرامی است. من چشم دید خدا صرف میگم چرا که من In einem Video erzählt mir Zarifa, wie es ihr jetzt geht. بعد از اینکه کابل بعد از طالبان سقوط کرد یک 4 روز الی 5 روز بعد از اینکه خودت من بسیار روحیه دادی شوهرم بسیار همکاری کرد گفت یک دفعه هیچ مشکل نداره هیچ گپ نیست بسیار روحیه داد برای من و بعدم جرأت تیری کردم همراه دخترم از خانه بیرون شدم یک چند کوچه دور و بر گشتم آرام قدم زده هم خود ارزیابی کردم هم طالبان را ارزیابی کردم دیدم که فضل خداوند به کار کس ما کار هیچ ندارن و شکر خداوند و بعد از اوش به من به حساب شامل یک وظیفه شدم. در حوالات اخیر هیچ مربوط به مردم کابل هیچ نمیشه و هر چی که بود اگر سیاست بود اگر هر چی بود در این مردم کابل نباید قربانی بده و این پول که منجمد شده او مربوط او حق مردم کابل است که نباید این رقم باشه و نباید منجمد شده و بند شده. به خاطر می مشکلاتی که بود من خودم هم شرکتم بند شد و نتونستم کار خود پیش ببرم. من یک تولید به خاطر امی که پول افغانستان بند شد پول افغانستان منجمد شد مشکلات بانکی به وجود آمد من نتونستم کار خود پیش ببرم و فعلا من در یک کلینیک من حیث صفاکار کار میکنم که فکر میکنم که شاید مربوط جامعه بین الملل باشه که مردم افغانستان قدر بسیار زیاد خوار زار شدن. Jedes Mal, wenn ich Zarifa sage, hab keine Angst vor die Tür zu gehen, zittern meine Hände und mein ganzer Körper. Niemand weiß, was in Afghanistan passieren wird. Niemand weiß, was die Taliban bringen. Ich weiß nur, dass ohne Arbeit und Geld die Menschen in Afghanistan nicht überleben können. Ich spreche diesen Text und meine Gedanken sind bei den Frauen in Afghanistan. Mein größter Wunsch ist es, bei ihnen zu sein. Bei Dr. Wahida, Farhat, Zakis Mutter und Zarifa.
ګران افغانستان تابا سیالو سرا سیال کړو بل په نړۍ باندې ستاد مشال کړو ستاد دښمنانو زندگی با په زوال کړو ستاد غرونو کانی قیمتي بل کلال کړو مونږ دل موړنا منزل تا ور سبا مونږ پر مخټک کې د دنیا منزل تا ور سبا کور افغانستان جو